همی که یک هنرمند میگه احساسات درونی خود انعکاس میده بر دیگران. چون وطن ما، مردم ما و ما خصوصا هنرمندا درد زیادی از هنر خود دیدیم، درد زیادی از جامعه خود دیدیم. به مو خاطر و درد و رنجی را که ما عملا در جامعه خود میبینیم بیان کرده به گفتار نمیتونیم. ما مجبور هستیم که توسط هنر نقاشی خود انعکاس بدیم، در روی تصویر بکشیم، در روی پرده تصویر به دیگران انعکاس بدیم، به جامعه جهانی نشان بدیم که ما در این یک حالت خراب هستیم. در اینجا هنر ما در این حالت است، رو به رکود است، همراه ما کمک شود. همین پیشتر قسمی که گفتم براتون که ما امو درد و امو احساسات خود در روی پرده تصویر نقاشی خود به تصویر میکشیم و این هم یکی از امو تابلوهایی هستند که ما نشان میدیم که از پیدایش انسان و از پیدایش طبیعت و تا کهنسالیش که چی رقم خسته میشه و بالاخره درمانده میشه و تا که به نابودی میکشونه، تنها انسانی نیست، تنها افغانستان مردمش نیست، بلکه خود مردم، خود افغانستان، خود محیط ما، خود فضای ما، همه‌اش به یک حالته که ما توسط رنگ‌های تراژدی کلاسیک و رنگ‌های حیوانات ما، انسان‌های ما، درخت‌های ما، سنگ ما، همه‌اش به یک حالت تراژدی رفتن، همه‌اش غمگین هستند. به خاطر این تصویر ما جور کردیم که یعنی ببینید شما که انسان، طبیعت، رنگ، فضا، خود حیوانات ما، حتی خشکیدن آب‌ها، خشکیدن زمین‌ها، یعنی همه چیز در حالت نابودی است، از بین رفتن است. و مو خاطر به مو ایده ما را به تصویر کشاندیم که در شهر امریکا، در نیویورک امریکا به نمایش گذاشته شد و به فروش رسید و بر ما دوباره فرمایش دادن که به دوم بار باید یک نقاشی کنیم که ما دوم بار کار کردیم. هر طبیعت هر مملکت که از رنگ خاص خود داره. نظر به فضا و نظر به طبیعتش رنگش تعیین میشه. چون افغانستان تقریبا 90% خاک است و خارج که است شاید از 95% زمیناش پختکاری باشه، اسپارت باشه، زمین سرکاش خاک وجود نداره. اما ما وقتی که طبیعت را کار میکنیم همون رنگایی را که در خارج کار میکنن، چون رنگ ما از خود اینجا نداریم، رنگای وارداتی است که از خارج بر ما میاد. اینجا خب ما نمیتونیم تولید کنیم چون همون وسایلش در دسترس ما نیست. همون مواد داریم که ما بتونیم رنگ تهیه کنیم، همون ماشین آلاتی را که باید رنگ ترکیب میکنن، رنگ جور میکنن پیش ما نیست. به اون خاطر رنگ وارداتی است که از چین و ایران اینجا بر ما میاد. باز به اون خاطر ما هنرمندا فضای رنگی که در طبیعت است، چون رنگ ها در طبیعت برای هنرمندا معلوم است که کدام رنگ در طبیعت کار شده. به اون خاطر ما همون رنگی که زیادتر گفتم پیشتر 90% افغانستان خاک داره. باز همین رنگ خاکی که ترکیب میشه با رنگ‌های طبیعت، مثلا درخت‌های ما سبز پاک شستگی نیست، همیشه خاک نشسته سرش، گل‌های ما، زمین ما، حتی چهره‌های خود انسان‌هایی که در افغانستان زندگی میکنن و انسان‌هایی که در خارج است تفاوت‌های زیاد است. فضای ما خاک‌آلود است، خاک به سر روش میشه، چهره را رنگ تغییر میده. باز به اون خاطر است که ما رنگ‌ها را مطابق طبیعت خود ترکیب میکنیم. از همون تجربیات و محتوایی که ما از رنگ‌ها را داریم، ترکیبات رنگ که 3 رنگ اصلی و 2 رنگ فرعی است که از این میلیون‌ها رنگ خداوند طبیعی خلق کرده. ما باز همین چه مطابق طبیعت خود افغانستان رنگ کار میکنیم. و اینجا یک تابلوگاه که دیگه داریم، اینی است که نقشه افغانستان است که شکل گرافیک، پیشتر گفتم نقاشی و گرافیک کار می‌کنیم. این شکل گرافیک است که از شاگردای ما هستند که کار کردن، همراهشان کار کردیم. این رنگ آبرنگ است. باز رنگ آبرنگ تفاوت داره از رنگ روغن. رنگ روغن که از با تیل و با مواد مخصوص خود که روغن برزک اینا از کار میشه و آبرنگ که از بازی توسط آب کار میشه. تفاوت داره، رنگاش هم فرق میکنه. بس رنگا مختلفه در نقاشی 2 قسم. بله. و دیگه در پولیش رنگای پنسیلی است که امروز شکل پنسل داره، اونا هم کار میشه. و دیگه رنگ پاستل است که خشک است.
رنگ پاستر است که او به شکل تباشیری هم داره، به شکل آبرنگ هم داره که همراه آب گرد میشه و قسم تباشیر است که همراه تباشیر کار میشه. زنده باشید.